اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. طاسیم. تا سین میم. تلك آیات الكتاب المبین. این آیات کتاب مبین است. نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون. از داستان موسی و فرعون به حق بر تو می‌خوانیم برای گروهی که ایمان می‌آورند. إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين. بیگمان فرعون در زمین برتری جست و اهل آن را گروه گروه کرد. گروهی از آنها را به ضعف و ناتوانی میکشاند، پسرانشان را سر میبرید و زنانشان را برای خدمت زنده نگه میداشت. بی تردید او از مفسدان بود. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين. و می‌خواهیم بر کسانی که در زمین به استضعاف کشیده شده اند منت گذاریم و آنان را پیشوایان سازیم و آنان را وارثان زمین قرار دهیم. ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون. و آنها را در زمین تمکن و حکومت دهیم و به فرعون و هامان و لشکریان آن دو از دست آنها آنچه را که از آن می‌ترسیدند نشان دهیم. و اوحینا الی ام موسی ان ارضعیه فاذا خفت علیه فالقیه فی الیم ولا تخافی ولا تحزنی إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين. و به مادر موسی الهام کردیم که او را شیر بده، پس هنگامی که بر او ترسیدی او را به دریای نیل بینداز و نترس و اندوهگین مشو، یقینا ما او را به تو باز میگردانیم و او را از پیامبران قرار میدهیم. فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين. پس هنگامی که مادر موسی او را به دریا افکند، خاندان فرعون او را از آب برگرفتند تا سرانجام دشمن و مایه اندوهشان شود. مسلماً فرعون و هامان و لشکریانشان خطاکار بودند. وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون. و آسیه همسر فرعون گفت این کودک نور چشم من و توست، او را نکشید شاید به ما سود بخشد
یا او را به فرزندی گیریم و آنان از عاقبت آن بیخبر بودند. وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين. و قلب مادر موسی از همه چیز تهی گشت اگر دل او را به ایمان محکم نکرده بودیم تا از باور دارندگان باشد. نزدیک بود آن راز را فاش کند. وقالت لأخته قصيه فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون. و مادر موسی به خواهر او گفت به دنبالش برو. پس خواهرش او را از دور دید در حالی که آنها بیخبر بودند. وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون. و پستان همه زنان شیرده را از پیش بر او حرام کردیم. آنگاه خواهرش گفت آیا شما را به خانواده ای راهنمایی کنم که او را برایتان نگه دارند در حالی که آنها خیرخواه او باشند؟ فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون. پس او را به مادرش بازگرداندیم تا چشمش روشن شود و غمگین نباشد و تا بداند که وعده الله حق است و لیکن بیشتر آنها نمیدانند. ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. و چون موسی به مرحله بلوغ و کمال قوت رسید و برومند شد به او حکمت و علم دادیم و این گونه نیکوکاران را پاداش می‌دهیم. ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته وهذا من عدوه فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين. او هنگامی به شهر وارد شد که اهل آن در غفلت بودند، ناگهان دو مرد را دید با هم نزاع و جنگ می کردند. یکی از آنها از پیروان او بود و دیگری از دشمنانش. پس آنکه از پیروان او بود بر علیه کسی که از دشمنانش بود از وی یاری خواست. پس موسی به او مشت محکمی زد و کارش را ساخت و مرد. موسی گفت این از عمل شیطان بود، بیگمان او دشمن گمراه کننده آشکاری است. قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحیم. سپس گفت پروردگارا من به خود ستم کردم پس مرا ببخش. آنگاه خداوند او را بخشید، بی تردید او آمرزنده مهربان است. قال رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين. گفت پروردگارا به شکرانی نعمتی که بر من عطا کردی پس هرگز پشتیبان مجرمان نخواهم بود.
فأصبح في المدينة خائفا يترقب فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه قال له موسى إنك لغوی مبین. پس موسی در شهر ترسان و چشم به راه حادث شب را صبح نمود که ناگهان دید همان کسی که دیروز از او یاری خواسته بود او را فریاد میزند و کمک میخواهد. موسی به او گفت بیگمان تو آشکارا انسان ماجراجو و گمراه هستی. فلما ان اراد ان يبطش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون من المصلحين. پس هنگامی که موسی خواست به کسی که دشمن هر دوی آنها بود حمله برد او فریاد زد و گفت ای موسی آیا می‌خواهی مرا بکشی همان گونه که دیروز کسی را کشتی؟ تو فقط می‌خواهی در زمین جباری باشی و نمی‌خواهی که از مصلحان باشی. وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين. و در این هنگام مردی از دورترین نقطه شهر شتابان آمد و گفت ای موسی همانا بزرگان و اشراف قوم درباره تو مشورت می کنند تا تو را بکشند. پس بیدرنگ از شهر بیرون شو، بی تردید من از خیرخواهان تو هستم. فخرج منها خائفا يترقب قال رب نجني من القوم الظالمين. پس ترسان و چشم به راه حادثه از شهر بیرون شد. گفت پروردگارا مرا از قوم ستمکار نجات بده. ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل. و هنگامی که به جانب شهر مدین رو آورد گفت امید است پروردگارم مرا به راه راست هدایت کند. ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير. و چون به چاه آب مدین رسید بر آن چاه گروهی از مردم را دید که 4 پایان خود را آب می‌دهند و در کنار آنان 2 زن را دید که گوسفندان خود را باز می‌دارند و به چاه نزدیک نمی‌شوند. موسی گفت کار شما چیست؟ چرا گوسفندان خود را آب نمی‌دهید؟ گفتند ما آنها را آب نمی‌دهیم تا چوپانها باز گردند و بروند و پدر ما پیر کهنسال است و توانایی این کار را ندارد. فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. پس موسی برای گوسفندان آن 2 آب داد. سپس رو به سایه آورد. آنگاه گفت پروردگارا
من هر خیری که بر من بفرستی نیازمند هستم. فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمین. آنگاه یکی از آن دو زن در حالی که با نهایت حیا گام برمی داشت نزد او آمد. گفت همانا پدرم تو را دعوت می کند تا مزد آب دادن گوسفندان را که برای ما انجام دادی به تو بدهد. پس چون موسی به نزد او آمد و داستان سرگذشت خود را بر او حکایت کرد گفت نترس، از گروه ستمکاران نجات یافتی. قالت إحداهما يا أبت استأجر إن خير من استأجرت القوي الأمين. یکی از آن دو دختر گفت پدر جان او را اجیر کن، بی تردید بهترین کسی را که می توانی اجیر کنی کسی است که نیرومند امین باشد و او چنین است. قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني 8 حجج فإن أتممت 10 فمن عندك وما أريد أن أشق عليك ستجدني إن شاء الله من الصالحین. شعیب گفت من میخواهم یکی از این دو دختر را به ازدواج تو در بیاورم به شرطی که 8 سال برای من کار کنی و اگر آن را تا 10 سال تمام کنی پس لطف و محبتی از سوی توست. من نمیخواهم بر تو سخت گیری کنم، اگر خدا بخواهد مرا از صالحان خواهی یافت. قال ذلك بيني وبينك أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي والله على ما نقول وكيل. موسی گفت این قرارداد میان من و تو باشد که هر کدام از این 2 مدت را انجام دادم بر من ستمی نخواهد بود و خداوند بر آنچه میگوییم گواه است. فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون. پس هنگامی که موسی آن مدت معین را به پایان رسانید و همراه خانواده اش حرکت کرد از سوی کوه طور آتشی دید. به خانواده اش گفت درنگ کنید، همانا من آتشی دیدم، شاید خبری از آن برای شما بیاورم یا شعله‌ای از آتش بیاورم تا شما با آن گرم شوید. فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة أن يا موسى إني أنا الله رب العالمين. پس هنگامی که به نزدیکی آن رسید از کرانی راست وادی در جایگاه پربرکت از میان یک درخت ندا داده شد که ای موسی یقینا من الله پروردگار جهانیانم. وأن ألق عصاك
فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين. و اینکه عصایت را بیفکن. پس چون آن را دید که با سرعت می جنبد گویی که آن ماری است ترسید و به عقب برگشت و پشت سر خود را نگاه نکرد. فرمود ای موسی پیش آی و نترس، بیگمان تو از ایمنان هستی. اسلک یدک فی جیبک تخرج بیضاء من غیر سوء واضمم إليك جناحك من الرهب فذلك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين. دستت را در گریبان خود فرو کن که سفید و درخشنده بی عیب بیرون بیاید و بازویت را برای حذر از ترس به سوی خود بیار و جمع کن. پس این دو معجزه عصا و ید بیضا دو برهان روشن از پروردگارت به سوی فرعون و اشراف قوم اوست. بیگمان آنها گروهی فاسق هستند. قال رب إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون. موسی گفت پروردگارا همانا من یک تن از آنها را کشته ام، پس می ترسم که مرا بکشند. و اخی هارون هو افصح منی لسانا فأرسله معي يرد أن يصدقني إني أخاف أن يكذبون. و برادرم هارون زبانش از من فصیح تر است، پس او را همراه من بفرست تا یاورم باشد و مرا تصدیق کند، زیرا که می ترسم مرا تکذیب کنند. قال سنشد عضدك بأخيك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكما بآياتنا أنتما ومن اتبعكما الغالبون. فرمود به زودی بازوی تو را با برادرت قوی و نیرومند خواهیم کرد و برای شما سلطه و برتری قرار می دهیم. پس به سبب آیات ما بر شما دست نیابند و شما دو نفر و کسی که از شما پیروی کند پیروزید. فلما جاءهم موسى بآياتنا بينات قالوا ما هذا إلا سحر مفترى وما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين. پس هنگامی که موسی با آیات روشن ما به سوی آنها آمد گفتند این چیزی جز سحر ساختگی نیست و ما چون این چیزی را در نیاکان پیشینیان خود نشنیده ایم. وقال موسى ربي أعلم بمن جاء بالهدى من عنده ومن تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون. و موسی گفت پروردگار من از حال کسی که هدایت را از نزد او آورده و کسی که سرانجام سرای دیگر از آن اوست داناتر است. بیگمان ستمکاران رستگار نخواهند شد. وقال فرعون يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري فأوقد لي يا هامان على الطين
فاجعل لي صرحا لعلی اطلع الى اله موسى وإني لأظنه من الكاذبین. و فرعون گفت ای بزرگان، من معبودی جز خودم برای شما نمی شناسم. پس ای هامان برایم آتشی بر گل بیفروز و آجر بپز، آنگاه برایم برج بلندی بساز، شاید که از خدای موسی با خبر شوم، و هرچند من گمان می کنم که او از دروغ گویان است. واستكبر هو وجنوده في الأرض بغير الحق وظنوا أنهم إلينا لا يرجعون. و او و لشکریانش به ناحق در زمین سرکشی کردند و پنداشتند که آنها به سوی ما بازگردانده نمی‌شوند. فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين. پس ما او و لشکریانش را فرو گرفتیم، آنگاه در دریا انداختیم، پس بنگر عاقبت ستمکاران چگونه بود. وجعلناهم أئمة يدعون إلى النار ويوم القيامة لا ينصرون. و آنها را پیشوایانی قرار دادیم که به سوی آتش دوزخ دعوت می کنند و روز قیامت یاری نخواهند شد. وأتبعناهم في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة هم من المقبوحين. در این دنیا لعنتی به دنبال آنان روانه کردیم و روز قیامت از زشت رویانند. ولقد آتينا موسى الكتاب من بعد ما أهلكنا القرون الأولى بصائر للناس وهدى ورحمة لعلهم يتذكرون. و به راستی بعد از آنکه امتهای پیشین را هلاک نمودیم، به موسی کتاب تورات دادیم که برای مردم بصیرت و هدایت و رحمت باشد، شاید پند گیرند. وما كنت بجانب الغربي إذ قضينا إلى موسى الأمر وما كنت من الشاهدين. و تو ای پیامبر در ناحیه غربی نبودی هنگامی که فرمان نبوت را به موسی دادیم و تو از حاضران نبودی. ولكننا أنشأنا قرونا فتطاول عليهم العمر وما كنت ساويا في أهل مدين تتلو عليهم آياتنا ولكننا كنا مرسلين. ولیکن ما نسلها آفریدیم که عمر دراز یافتند و تو در میان اهل مدین اقامت نداشتی که آیات ما را بر آنها بخوانی، ولیکن ما بودیم که پیامبرانی میفرستادیم. وما كنت بجانب الطور إذ نادينا ولكن رحمة من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يتذكرون. و تو در کنار تور نبودی آنگاه که ندا دادیم، ولی این وحی رحمتی از جانب پروردگارت است تا گروهی را بیم دهی که پیش از تو بیم دهنده ای برای آنها نیامده بود، شاید که آنها پند گیرند.
ولولا أن تصيبهم مصيبة بما قدمت أيديهم فيقولوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك ونكون من المؤمنين. و اگر آن نبود که به سبب اعمالی که مرتکب شده اند مصیبتی به آنها برسد، آنگاه بگویند پروردگارا چرا به سوی ما پیامبری نفرستادی تا از آیات تو پیروی کنیم و از مؤمنان باشیم. فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا لولا أوتي مثل ما أوتي موسى أولم يكفروا بما أوتي موسى من قبل قالوا سحران تظاهرا وقالوا إنا بكل كافرون. پس هنگامی که حق از نزد ما برای آنها آمد گفتند چرا به این پیامبر مانند آنچه به موسی داده شد داده نشده است؟ آیا به آنچه پیش از این به موسی داده شد کفر نورزیدند؟ گفتند این دو قرآن و تورات جادوی تأیید کننده یکدیگرند و گفتند همانا ما به هر کدام از آنها کافریم. قل فأتوا بكتاب من عند الله هو أهدى منهما أتبعه إن كنتم صادقين. بگو اگر راست میگویید پس کتابی هدایت کننده تر از این دو کتاب از نزد خدا بیاورید تا من از آن پیروی کنم. فَإِن لَّمْ يَسْتَجِيبُوا لَكَ فَاعْلَمْ أَنَّمَا يَتَّبِعُونَ أَهْوَاءَهُمْ وَمَنْ أَضَلُّ مِمَّنِ اتَّبَعَ هَوَاهُ بِغَيْرِ هُدًى مِّنَ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ. پس اگر این سخن تو را نپذیرفتند بدان که آنها فقط از هوسهای خود پیروی می کنند و گمراه تر از آن کس که هوای نفس خیش را بدون هیچ هدایتی از سوی خدا پیروی می کند کیست؟ بیگمان خداوند گروه ستمکاران را هدایت نمی کند. وَلَقَدْ وَصَّلْنَا لَهُمُ الْقَوْلَ لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ. و به راستی ما این سخن را یکی پس از دیگری برای آنها آوردیم شاید متذکر شوند. الذين آتيناهم الكتاب من قبله هم به يؤمنون. کسانی که پیش از این قرآن به آنان کتاب آسمانی داده ایم به آن ایمان می‌آورند. وَإِذَا يُتْلَى عَلَيْهِمْ قَالُوا آمَنَّا بِهِ إِنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّنَا إِنَّا كُنَّا مِنْ قَبْلِهِ مُسْلِمِينَ. و چون قرآن بر آنها خوانده شود گویند به آن ایمان آوردیم، بی تردید این حق از سوی پروردگار ماست، همانا ما پیش از نزول آن هم مسلمان بودیم. اولئک یؤتون اجرهم مرتین بما صبروا ويدرؤون بالحسنة السیئة ومما رزقناهم ينفقون. اینان کسانی اند که به سبب صبری که کرده اند پاداششان دوبار به آنان داده می شود و اینها با نیکی‌ها بدیها را دفع می کنند و از آنچه به آنها روزی داده ایم انفاق می کنند. وَإِذَا سَمِعُوا اللَّغْوَ أَعْرَضُوا عَنْهُ وَقَالُوا لَنَا
أعمالنا ولكم أعمالكم سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين. و هنگامی که سخن لغو و بیهوده بشنوند از آن روی میگردانند و گویند اعمال ما از آن ماست و اعمال شما از آن شما، سلام بر شما، ما خواستار جاهلان نیستیم. إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين. ای پیامبر، بی تردید تو هر کس را دوست داری نمیتوانی هدایت کنی، ولی خداوند هر کس را بخواهد هدایت می کند و او به هدایت شدگان آگاه تر است. وقالوا إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون. و مشرکان گفتند اگر به همراه تو از هدایت پیروی کنیم ما را از سرزمینمان میربایند. آیا ما آنها را در حرم امنی جایشان ندادیم که ثمرات و فراورده های هر چیزی از هر سو به سوی آن آورده می شود؟ این رزقی است از جانب ما ولیکن بیشتر آنها نمی دانند. وكم أهلكنا من قرية بطرت معيشتها فتلك مساكنهم لم تسكن من بعدهم إلا قليلا وكنا نحن الوارثين. و چه بسیار از قریه ها و آبادی هایی را که بر اثر فزونی نعمت مست و مغرور شده بودند هلاک کردیم. پس این خانه های ویران شده آنهاست که بعد از آنها جز اندکی در آنها سکونت نکرد و ما وارث آنها بودیم. وما كان ربك مهلك القرى حتى يبعث في أمها رسولا يتلو عليهم آياتنا وما كنا مهلك القرى إلا وأهلها ظالمون. و پروردگار تو هرگز نابود کننده قریه ها و آبادی ها نبود تا اینکه در کانون آنها پیامبری بفرستد که آیات ما را بر آنها بخواند و ما هرگز قریه ها و آبادی ها را هلاک نکردیم مگر آنکه اهالی آن ستمکار بودند. وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وزينتها وما عند الله خير وأبقى أفلا تعقلون. و آنچه به شما داده شده متاع زندگی دنیا و زینت آن است و آنچه نزد الله است بهتر و پایدارتر است. آیا نمی اندیشید؟ أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه كمن متعناه متاع الحياة الدنيا ثم هو يوم القيامة من المحضرين. آیا کسی که به او وعده نیک داده ایم پس او به آن وعده خواهد رسید همانند کسی است که او را از متاع زندگی دنیا بهره‌مند ساخته ایم سپس روز قیامت از احضار شدگان در عذاب خواهد بود. و یوم ینادیهم فیقول این شرکائی الذین کنتم تزعمون. و روزی که خداوند آنان را ندا دهد آنگاه فرماید
کجا هستند شریکانی که برای من میپنداشتید؟ قال الذين حق عليهم القول ربنا هؤلاء الذين أغويناهم كما غوينا تبرأنا إليك ما كانوا إيانا يعبدون. کسانی از معبودان که فرمان عذاب بر آنان تحقیق یافته است میگویند پروردگارا اینها کسانی اند که گمراهشان کردیم. آری آنها را گمراه کردیم همان گونه که خودمان گمراه شدیم. از آنها به سوی تو بیزاری میجوییم. آنها در حقیقت ما را نمی پرستیدند بلکه آنها شیطان را پرستش می کردند. وقیل ادعوا شركاءكم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم ورأوا العذاب لو أنهم كانوا يهتدون. و به عابدان گفته می شود معبودهایتان را که شریک خدا می پنداشتید بخوانید تا شما را یاری کنند. پس آنها را می‌خوانند ولی جوابی به ایشان نمی‌دهند و عذاب الهی را با چشم خود ببینند و آرزو کنند که ای کاش هدایت یافته بودند. و یوم ینادیهم فیقول ماذا اجبتم المرسلین. و روزی که خداوند آنان را ندا دهد آنگاه فرماید پیامبران را چه پاسخی دادید؟ فعمیت علیهم الانباء یومئذ فهم لا یتساءلون. در آن روز همه خبرها و حجتها بر آنها پوشیده ماند و همه چیز را فراموش کنند پس آنان از یکدیگر نپرسند. فأما من تاب وآمن وعمل صالحا فعسى أن يكون من المفلحين. اما کسی که توبه کرد و ایمان آورد و عمل شایسته انجام داد پس امید است که از رستگاران باشد. وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة سبحان الله وتعالى عما يشركون. و پروردگار تو هرچه بخواهد می آفریند و هرچه بخواهد برمی گزیند. آنان را هیچ اختیاری نیست. خداوند منزه و برتر است از آنچه شریک او قرار میدهند. و ربک یعلم ما تکن صدورهم و ما یعلنون. و پروردگار تو میداند آنچه را که سینه های آنان پنهان می‌دارد و آنچه را آشکار می‌کنند. و هو الله لا اله الا هو له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون. و او خدایی است که هیچ معبودی به حق جز او نیست. ستایش در دنیا و آخرت برای اوست و حکم و فرمانروایی از آن اوست و همه شما به سوی او بازگردانده می‌شوید. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون. ای پیامبر بگو به من خبر دهید اگر خداوند شب را تا روز قیامت بر شما پایدار سازد کیست معبودی جز الله که برای شما روشنی آورد؟ آیا نمی شنوید؟
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون. بگو به من خبر دهید اگر خداوند روز را تا روز قیامت بر شما پایدار گرداند، کیست معبودی جز الله که برای شما شبی آورد که در آن آرام بگیرید؟ آیا نمی بینید؟ ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. و از رحمت خویش شب و روز را برای شما قرار داد تا در آن آرام بگیرید و تا در روز از فضل او روزی بجویید و شاید سپاس گذارید. ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون. و روزی که خداوند آنان را ندا دهد آنگاه فرماید کجا هستند شریکانی را که برای من میپنداشتید. ونزعنا من كل أمة شهيدا فقلنا هاتوا برهانكم فعلموا أن الحق لله وضل عنهم ما كانوا يفترون. و از هر امتی گواهی برمیگزینیم آنگاه میگوییم دلیل خود را بیاورید، آنگاه بدانند که حق از آن خداست و تمام آنچه را افترا می‌بستند از نظر آنان ناپدید شود و تباه گردد. إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. بیگمان قارون از قوم موسی بود، پس بر آنها ستم کرد. آنقدر از گنج ها به او داده بودیم که حمل کلیدهایش بر گروهی زورمند دشوار و سنگین بود. هنگامی که قومش به او گفت به خاطر مالت این همه مغروران شادی نکن، همانا خداوند شادی کنندگان مغرور را دوست ندارد. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. و در آنچه خدا به تو داد سرای آخرت را بجوی و بهره‌ات را از دنیا فراموش نکن و همان گونه که خداوند به تو نیکی کرده است نیکی کن و هرگز در زمین در پی فساد مباش، بیگمان خداوند مفسدان را دوست ندارد. قال انما اوتیته على علم عندي اولم يعلم ان الله قد اهلك من قبله من القرون من هو اشد منه قوة واكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون. قارون گفت تنها به سبب دانشی که نزد من است آن مال و ثروت به من داده شده است.
آیا او نمی‌دانست که خداوند پیش از او اقوامی را هلاک کرد که از او نیرومندتر و ثروتمندتر بودند و مجرمان از گناهانشان پرسیده نمی‌شوند؟ فخرج على قومه في زینته قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم. پس روزی قارون با آرایش و زینت خیش بر قومش بیرون آمد. کسانی که خواهان زندگی دنیا بودند گفتند ای کاش همانند آنچه به قارون داده شده است ما نیز داشتیم. به راستی که او برخوردار از بهره عظیمی است. وقال الذين اوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون. و کسانی که دانش به آنها داده شده بود گفتند وای بر شما، ثواب خدا برای کسی که ایمان آورد و کار شایسته انجام دهد بهتر است و آن سخن را کسانی جز صابران نمیپذیرند. فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرین. پس او و خانه اش در زمین فرو بردیم و هیچ گروهی نداشت که او را در برابر عذاب خدا یاری کنند و خود نیز نمیتوانست خیش را یاری کند. وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويكأن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر لولا أمن الله علينا لخسف بنا وَيْكَأَنَّهُ لَا يُفْلِحُ الْكَافِرُونَ. و کسانی که دیروز آرزو می کردند به جای او باشند می گفتند وای بر ما، گویی خدا روزی را برای هر کس از بندگانش که بخواهد فراخ می گرداند و یا تنگ می گیرد. اگر خدا بر ما منت ننهاده بود بی تردید ما را نیز به قعر زمین فرو می برد. ای وای، گویی کافران هرگز رستگار نمی شوند. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. آری، این سرای آخرت را فقط برای کسانی قرار می دهیم که نخواهان برتری جویی هستند و نخواهان فساد، و سرانجام نیک برای پرهیزگاران است. من جاء بالحسنة فله خير منها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون. کسی که نیکی آورد پس برای او پاداش بهتر از آن است، و کسی که بدی آورد پس کسانی که بدیها انجام دادند جز به اندازه آنچه می کردند مجازات نخواهند داشت. إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين. بی تردید کسی که قرآن را بر تو فرض و نازل کرد قطعاً تو را به جایگاهت باز می‌گرداند. بگو پروردگار من بهتر می‌داند چه کسی هدایت آورده و چه کسی در گمراهی آشکار است.
وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرین. و تو امید نداشتی که کتاب آسمانی بر تو القا شود جز این که رحمت پروردگارت بود، پس هرگز پشتیبان کافران مباش. ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين. و هرگز کافران تو را از آیات خدا بعد از آن که بر تو نازل شد باز ندارند و به سوی پروردگارت دعوت کن و هرگز از مشرکان مباش. ولا تدع مع الله إلها آخر لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون. و معبود دیگری با الله مخوان، هیچ معبودی به حق جز او نیست، همه چیز جز روی او نابود می شود، فرمان روایی تنها از آن اوست و همه به سوی او بازگردانده می شوید.